بریم با هم داخل این توپک ها رو ببینیم مثلا داخلش چه خبره. اینجا مرکزی ترین نقطه شهر بروکسله که بهش میگن گرند پلیس، یعنی مکان بزرگ. یه پسری بوده که با جیش کردن روی آتیش شهر بروکسل رو از آتش سوزی نجات میده. این خانومی که همه جمع شدن دارن میمالنش. رسیدیم به کشور بعدی، کشور بلژیک. چند هفته پیش توی ولاگ بروژ قسمت دیگه از بلژیک رو دیده بودیم، ولی الان اومدیم پایتختش رو ببینیم و همین الان از پاریس اومدیم و وارد این شهر شدیم. یکی از دوستان خوبمون از همراهان پیج بهمون پیام داد که اومده دنبالمون و میخواد ببره ما رو بروکسل بچرخونه. بریم باهاش آشنا شیم. از پاریس به بروکسل با این قطاره 1 ساعت و 20 دقیقه راه داشتیم و کلاً هم هر دو تا شهر فرانسوی زبانن. Partage des sourires enchantés, chaque instant ensemble on veut garder. Bonne vibration tout autour, on profite de chaque jour, sans souci ni détour, c'est l'amour dans le parcours. Les étoiles brillent dans nos yeux, on s'évade, rien n'est plus précieux. Main dans la main, on se promène, les heures s'écoulent sans problème. Les enfants jouent des rêves plein la tête, le vent caresse des promesses secrètes. Au crépuscule, le ciel en feu, avec toi c'est toujours merveilleux. Les enfants jouent. حالا آشنا بشیم با دوست عزیزمون سمیه جون که لطف کردن اومدن دنبالمون توی ایستگاه و حالا داریم میریم با هم بگردیم شهر زیباشونو. دیگه. یعنی توی این شهر راهنمای محلی داریم و میتونیم خیلی بهینه و با بازدهی بالا بریم جاذبه‌های این شهر رو ببینیم. نه پسر خوشگلشون کیانه که 7 سالشه. سلام کیان جون. خیلی خوشبختم، خیلی پسر خوبیه، کلی تو ماشین با هم گپ زدیم، حالا در ادامه هم با هم دیگه هستیم. آره ماشاءالله. این ساختمون زیبایی که پشت سرم میبینید بازار بورس بروکسل. اون بالاش هم به 2 زبان فرانسوی و هلندی نوشته بورس و اینو توی قرن 19 ساختن و خواستن به رخ بکشن قدرت پا گرفته فایننس و مالی بلژیکو و به خاطر همین یه همچین چیزی ساختن. حالا داخلش هم یه سری فعالیت‌های مالی انجام میشه، ظاهرش هم که دیگه همون نماینده قدرتشه. اون طرف هم نگاه کنی قصر گرند پلیسه که معروف ترین ساختار توی شهر بروکسل که حالا بعداً میریم از نزدیکتر میبینیم. اومدیم یه صبحونه بگیریم اینجا از این کافه، یه صبحونه و قهوه بگیریم. Tes cafés branchés remplis de charme, les tableaux vivants ton doux vacarme, les statues drôles qui racontent l'histoire. Oh Bruxelles, je t'aime, tu es mon phare. Je t'aime Bruxelles, oh oui je t'adore. De tes places animées à ton cœur en or, les secrets cachés, les nuits qui défilent. Oh Bruxelles, je t'aime, tu me fascines.
Les canaux tranquilles sous les ponts. این ساختمونای تابتا رو من خیلی خوشم میاد. ببینی هر کدوم یه شکله. یه شیروانیه، بعد یهو روش یه دونه خونه اومده، بعد این طرفش یهو اصلا کلا یه طرح دیگه است. اصلا این ترکیب خیلی عجیبه. کلا یه دونه کلیساست روی کله چند تا ساختمون. حالا قبل از اینکه برسیم به این نماد معروف شهر بروکسل که الان داریم میریم، خواستم نشون بدم یه نمونهشو اینجا که کلی به رنگ‌های مختلف به صورت شکلاتی درستش کردن. میگن که تو هر شکلات فروشی که برین بچه جیشوه همه جا هست. حالا میریم راجع بهش صحبت میکنیم. اینم شکلات فروشی لئونیداسه که یکی از برندهای شکلات معروف کشور بلژیکه. لئونیداس. بریم بگیریم یه چیزی؟ نه. اینجا مرکزی ترین نقطه شهر بروکسله که بهش میگن گرند پلیس، یعنی مکان بزرگ یا به عبارتی میدون بزرگ. تمام این ساختمونایی که این دور و بر میبینین ساختمونای قدیمی هستن. این یکی که تاون هالش هست یا ساختمون شهرداری دولتیه 600 سال قدمت داره. بقیه ساختمونایی که این دور و بر میبینیم اکثرا در گذشته انجمنای صنفی توشون بودن. مثلا یه قسمتش صنف آشپزا بوده، یه قسمتش صنف چرمبافا بوده. بعد اون به طور خاص اون ساختمونی که اونجا هست یه اسب طلایی بالاشه، اون 400 سال قدمت داره. صنف تیرکمون زنا توی اون ساختمون بوده. بعد الان دیگه همشون تغییر کاربرد دادن و اکثرا دیگه شده رستوران و اینجور چیزا، کافی شاپ و مغازه و شکلات فروشی. ولی خب همچنان می‌بینین که تو طبقه‌های بالاترش به عنوان دفتر کار و هتل و محل اقامت و اینجور چیزا استفاده میشه. این ساختمونی هم که درست روبروی تاون هاله اسمش هست کینگز هاوس که البته الان یه دونه موزه است. ولی دلیل این که بهش میگن کینگز هاوس این نیست که واقعا شاه توش زندگی میکرده. دلیلش اینه که کسی که این تو زندگی میکرده بعداً رفته شده شاه اسپانیا، به خاطر همین این خونه اسمش شده کینگز هاوس و 500 سال قدمت داره. ولی اون ساختار اولیه‌اش الان دیگه نمیبینیم. این یه ساختمونی است که دیگه خیلی فرسوده شده بوده و به سبک نیوگاتیک حدوداً 200 سال پیش بازسازیش کردن. خیلی جالبه. این ساختمونی که قبلا ساختمون تیرکمون زنا بوده الان شده ساختمون آبجوسازی، موزه آبجوسازی. آره اون اینجا نوشته نوشته بلژیکی اونه. آره موزه آبجوی بلژیکی و قصر آبجوسازا. برورری هم داره دیگه، زیرش زده آبجوسازی بلژیکی. آره. این خانومی که همه جمع شدن دارن میمالنش خانومیه که شفا میده برای همین میمالنش. خب البته دیگه چی ازش نمونده انقدر ماریدنش، خودش هم افتاده. آره بیچاره هرچی داشته کشیدن، رستشو کشیدن دیگه. ما هم فکر کنیم بذاریم میگن تبرکه. آره تبرکه، ولی کلا آب شده همش. از سگش هم زدن. آره خب تبرکه، شفا میده. بچه‌ها شفاهاتون چیه؟ ایشالله که کشورمون آزاد شه. فهمیدین چی شد؟ ما اشتباه کردیم، اشتباه به ارزمون رسوندن. ما چک کردیم دیدیم که اینجا این مرده و برای همین اصلا هیچی نداره. این بچه واقعا ملت میان این با گل اومده داره دعا میکنه. من فکر کنم داره دعا میکنه به شاهرخ خان برسه. خیلی جدی اومد وایساد، از بالا داره میماله تا بلا استثنا تا آخرش رفت. گلم که نداد بهش، گل رو برد. نفر بعد چقدر جالب واقعا. نفر بعدی هم اومد، اینا صف میکشن دوباره میزنه. آره این خیلی براش مهم نبود. یا خدا اما شب قرار تو دهن همه اینم داره میماره. جالب. این دعا میکنه سرش برگرده.
یه قهرمان ملی بروکسل مال قرن 14 اورارد سرکلهز که برای محافظت از شهر بروکسل در مقابل حمله فلمیشا هلندیا جانفشانی کرده. هرچند که الان دیگه اون قسمتایی که حمله کردن اینجا رو بگیرن دیگه همشون با هم، یعنی اینجا که فرانسوی زبان بوده با اون هلندیایی که حمله کرده بودن و باشون جنگیدن، اینا الان همه جزء همین کشور بلژیکن، ولی همچنان توی این شهری که بیشتر فرانسوی زبانه اینو به عنوان قهرمانی گذاشتن اینجا، میان اینجوری میمالنش دستم میمالم که دستم چندش نشه، ولی خوشی من این همه دست دادم بهش. تو دست چندش شد. این کارسگاهی بدون اسبم خیلی جالبه. یه بروش با اسب دارن، اینجا خیلی کمتره. راجب تاریخ بلژیک و اینکه چجوری یه بخشش فرانسوی زبانه یه بخشش هلندی زبانه و همه اینا توی ولاگ بروژ توضیح دادیم که چند هفته پیش گذاشتیم. اینجا دیگه تکرار نمی‌کنیم، فقط یادآوری کنم که بلژیک نصفش فرانسوی زبانه نصفش هلندی زبانه و این شهر بروکسل که پایتختشه اکثرا فرانسوی زبانن، یعنی بیشتر تو بخش فرانسوی زبانشه، منتها کلاً یه شهر دو زبانه حساب میشه. اومدم بچه از این وافلا دارم میگیرم با پسته. چه وافل بلژیکی خوشمزه قرارش. همه چیزه؟ 750. وای بچه دلتون نخواد ولی این پرچم بلژیکش هم زد و اینم وافل بلژیکی. امیدوارم همین جوری که همه میگن شکلاتای بلژیک عالیه، اینم همین طعمش خوب باشه. میدونم که خیلی مشتاقین بدونین داستان این بچه جیشوه چیه که همه جا میبینیم و اصلا نگران نباشید، به زودی میفهمید. غذا ملی بلژیک فرنچ فرایزه، سیب زمینی فرانسوی یا سیب زمینی سرخ شده ولی با سس مایونز. آره. و بالاخره رسیدیم به بچه جیشوی بلژیک. اسم این مجسمه هست مانک پیس که علنا یعنی پسرک جیشو و این حدوداً البته ایشونو نمیگه، ایشونو میگه. ایشو و این حدوداً 400 سال پیش ساخته شده. داستان‌های مختلفی از روایات مختلفی راجع به این که چرا ساخته شده، ولی معروف‌ترینش اینه که یه پسری بوده که با جیش کردن روی آتش شهر بروکسل رو از آتش سوزی نجات میده و به افتخارش این مجسمه رو بنا کردن. بارها دزدیده شده، هی آب و تابش زیاد شده، تو مراسم مختلف میان لباسای مختلف تنش میکنن، مثلا دوران کووید رو صورتش ماسک گذاشته بودن و کلا از طریق آب و تاب دادن انقدر معروف شده و الان شده یکی از نمادهای اصلی کشور بلژیک. آره و کلی هم ملت میان همینجوری صف وای میستن که عکس و فیلم بگیرن با این بچه جیشوه، یه حسابی معروفش کردن. خب نظر شما چیه؟ دوست داشتی تو جای اون مجسمه باشی؟ میگه آره. خب پس باید یه کشوری رو نجات بدی با دستشویی کردن. این چقدر ساختمونه باحاله. نگاه دوچرخه داره از روش میره بالا. این ساختمون اومده رو اون ساختمون. آره. جا ندارن، همینجوری میرن رو هم دیگه سوار میشن. من لباس حسین رو پیدا کردم. بفرما. Life is full of important choices و همش آبجو.
چقدر هم جنسش بده، از ایناست که یه بار بشوری حسین فقط بعد یه بار بپوشی. این یکی هم نوشته که آب و هدر ندین به جاش آبجو بلژیکی بخوریم. راستی بریم آبجو بلژیکی هم بخوریم الان که تو بلژیکیم. اینجا یه سری از لباسایی که تن این بچه جیشو میکنن رو میبینیم. مثلا این ور الان بابا نوئله و این ور لباس پلیس، احتمالاً برای روز پلیس لباس پلیس تنش میکنه. حلال فروشی پره اینجا، خیلی غذای خاورمیانه‌ای پره. اینجا هم اومدیم غذاخوری برای ناهار که غذای ملی بلژیک هم بخوریم. اسمش هست مانکن فریتس که صاحبش هم دوستان افغان سمیه جون هستن. ما رو آوردن اینجا. خیلی جذابه. سلامتی؟ مرسی. سلام، خوب هستین؟ اسم شما چیه؟ جهانزیب. خوشوقتم. میتونم یه چند تا 3 تا فریت داشته باشم؟ سسش هم سامورایی داریم؟ سامورایی؟ آره، یه دونه مایونز، یه دونه کچاپ، یه دونه سامورایی. این هم علامت رستورانشه که هم اسمش شبیه اون بچه هست، اسمش پسرک سیب زمینیه دیگه، بعد پسرک جیشی رو هم روش گذاشتن. خیلی ممنون. بسیار عالی، ممنون. مرسی. تشکر، مرسی. با مایونز. خودشون بیشتر با مایونز میخورن اینو، ولی ما اون سس قرمز رو دیدیم بیشتر برامون جذاب بود. سس تند گرفتیم. این یکی سس سامورایی، مایونز و سس تند با همه فکر میکنم. بعد تنده کلا سسش. آخریش هم یه سس تندتر و قرمزتر به اسم آندالوس گرفتیم. این هم از غذاهای جذاب امروز ظهر ما. خیلی خوشمزه. میگن صاحب اینجا افغان هستن که فوق‌العاده‌ام دستپختشون عالیه. دستپخت آشپزاشونه ولی ایده ایشون بوده. خیلی خوبه. پیش به سوی قسمت بعدی ماجرا. اینجا هم کتابخونه ملی بلژیکه. بچه این کلیسایی که الان دیدین کلیسای نوتردام کوچولویی بودش که توی بلژیک درست کردن. انگار مثلا خواهر کوچیکشه، بچهشه. کلیسای نوتردام بلژیک اسمش هست ایگلسی نوتردام دی ویکتوار اسابلون. حالا داریم میریم ساختمون پارلمان رو ببینیم که یکی از ساختمون‌های دوباره قشنگ و زیبای شهر بروکسله و دیگه همینجوری از توی ماشین میریم تور دور این ساختمون رو میبینیم. I've always admired those who just do it and they conquered their fears. They fall back down and they keep getting up.
ساختمون پارلمان اروپا در بروکسل. Best days can't be done. All the good times turn into memories, and the revelry goes on. Let's have a good time, night of the century. اینجا اسمش هست پارک سینکوانتنر. سینکوانتنر هم به معنی سالگرد 50همه. اون دروازه‌ای که شبیه دروازه براندنبرگ برلینه از اون الهام گرفته، ولی به مناسبت سالگرد 50م استقلال بلژیک ساخته شده. پول مریم هم اینجا داره ولی افتاده شکسته. ما بیچاره اینا رو مریم. می‌خریدیم مینداختیم روی قبر آرامگاه ها. یه چیزی که تازه فهمیدیم اینه که دلیل اینکه این بلژیکی‌ها انقدر به این سیب زمینی سرخ کرده یا همون فرنچ فرایز افتخار میکنن و غذای ملیشون میدونن اینه که اصلا این غذا از بلژیک شروع شده. درسته بهش میگن فرنچ فرایز، ولی خب توی قسمت فرانسوی زبان بلژیک ابداع شده اولین بار و به خاطر همین اسم فرنچ فرایز گرفته، مال فرانسه نیست. توی همین پارک یه دونه نمایشگاه ماشینای کهنه. ماشینای عتیقه اینجا باحال‌ترینش همین کهنه‌های مثلا مال دهه 20 و ایناست که خیلی جالبه. ماشینای کالسکه توری و خود کالسکه اینا مال دهه مثلا 70 80 میلادیه، این وریا مال دهه مثلا 10 20 میلادیه. نرا رو ببین چه نازه. این قرمزا. اینا دیگه یکم جدیدتر. ورودی این نمایشگاه نفری 17 یورو بود که دیگه چون آخرش بود و داشت میبست ما نشد وارد شیم، از همینجا براتون یه سری فیلم گرفتیم. این هم قسمت کافشه و سوغاتی فروشیش.
حالا اینجا یه دونه باغچه طوره که وقتی میای سمتش این منظرت از اتمیوم هی بهتر و بهتر میشه. این اتمیوم سال 1958 ساخته شده برای ورلد اکسپو یا نمایشگاه جهانی که توی کشور بلژیک برگزار شده. در واقع مثل برج ایفل که برای نمایشگاه جهانی که توی فرانسه برگزار شده بود ساخته شد، این برای بلژیکش ساخته شده. همین نمایشگاه جهانی دفعه قبلی توی دبی بوده و دفعه بعدی توی ژاپنه که قصد داریم ژاپنش رو شرکت کنیم. اگه سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنید که وقتی موقعش رسید اونو هم از دست ندین. خلاصه این نمایشگاه جهانی یه چیزیه که 4 سال یه بار میچرخه و خیلی از ساختارهای معروف دنیا تو همون زمان ساخته شده و به قصد اینکه توی اون نمایشگاه جهانی یه ساختار نمادینی باشه که اون کشور ارائه داده باشه، یه نوآوری کرده باشه به قصد قوی ظاهر شدن توی اون نمایشگاه. حالا این ساختاری که می‌بینیم مثلا چیو داره نمایندگی میکنه؟ این یه بلور آهنه که 165 میلیارد برابر شده باشه، یعنی انگار یه ذره‌بین بذاری روی بلور آهن و 165 میلیارد برابرش کنی میشه این، و هر کدوم از اونا مثلا حالا یه دونه اتمن. حالا بریم با هم داخل این توپک ها رو ببینیم مثلا داخلش چه خبره. واو اینو نگاه کن. من 17 ساله که منتظر بودم تا اینو بالاخره یه روزی ببینم. بزرگتر از اون چیزی بوده که تو تصوراتم داشته. آره این ماکتش تو مادرید دیدیم، من فکر کردم مثلا یه قابل مقایسه است اون. اینجا برای اینکه بتونیم از داخل اتمیوم دیدن کنیم باید بلیت بگیریم. بلیت معمولی برای اعداد 16 یوروه، برای دانش آموز 8.5 یورو و برای بچه‌ها مجانیه. ایشون مجانیه. خوشحاله. Sous le soleil, les rires éclatent. Les jours d'été jamais ne s'arrêtent. La mer nous appelle en cadence. سوار آسانسور شدیم داریم میریم بالا. رسیدیم به طبقات بالای این اتمیوم. الان تو یکی از این گلوله هاشیم به این شکل توی توپاشیم. پنجره‌ش هم خیلی کثیفه. این همه پول دادیم برای این پنجره کثیف. والا چه وضعیه؟ گفتن ویو داریم. ویو همون یه باری که شستن و نظر عکسشو گذاشتن بگم ما میشونیم. On s'évade, n'est plus précieux. Main dans la main, on se promène. Les heures s'écoulent sans problème. از اینجا پارک مینی اروپا رو میبینیم که همه ساختارهای معروف اروپا رو با اسکیل نمیدونم 1/20 این حدودا اینجا شبیه سازی کردن، ماکت سازی کردن. مثلا برج ایفل توش هست، اونم باغ نصرت، اینم بیگ بن لندن. چه جالبه ها، انگار داری از بالا کل اروپا رو میبینی. اینجا الان نوشته که این چیزایی که از این چشم انداز داریم میبینیم هر کدومشون چی هستن. چاینیز پاویلین و جاپنیز تاور و نمیدونم اینا همه از اینجا دیده میشن.
حالا برگشتیم پایین، ولی این آپشن رو داریم که با پله برقی بریم تو یکی دیگه از توپاش هم ببینیم. چه باحاله. از بیرون که میبینی به نظر نمیاد لوله‌اش انقدر جا داشته باشه که از توش رد شی. حالا میریم از یکی از این لوله های گلوله به گلوله‌اش عبور میکنیم. رسیدیم. خب بریم ببینیم اینجا چه خبره. خب حالا وارد یه توپ دیگه شدیم. توپ ویژوال. شبیه این تو بازی ها هست یه جایی میرن جای خوفناک میاد یه زامبی میپره باید با تیر بزنن. قسمتش هم خیلی جذاب، انگار وارد سفینه فضایی شدیم. همینجوری هی داریم توپ به توپ میشیم ها. هی میریم تو این میله هاش راه میریم، تو این لوله ها. Bond. James Bond. حالا دیگه داریم تو یکی دیگه از این لوله ها میریم به سمت پایین و الان وارد یکی دیگه از توپا شدیم، از یه مسیر دیگه. کلا ما فکر کنم همه توپا و همه لوله ها رو قراره طی کنیم توی این مسیر. این یکی کلی عکس داره. خیلی باحاله. آره کلا اینکه رفتیم تو همه توپا خیلی تجربه باحالی بود. اینم پایان تور توپگردی ما.
تونستیم تمام اتمای این اتمیوم رو کشف کنیم. بلژیک از نظر جغرافیایی یک جای خوبی قرار داره، یعنی اینکه از یه سمت با چند ساعت رانندگی به فرانسه و اسپانیا میرسی، از یه طرف خیلی با 1-2 ساعت میتونی برسی به انگلیس، بعد از اون طرف به کشورهای هلند و اسکاندیناوی زیاد دور نیست، بعد از پایینش هم که رانندگی کنی با چند ساعت میتونی به ایتالیا و جنوب فرانسه و سوئیس و اینجور چیزا برسی. فکر کنم موقعیت جغرافیاییش خیلی جای خوبی قرار داره. مرسی. خواهش می‌کنم. اینجا رستورانش هم اومدن گرد درست کردن که شبیه همین اتما باشه. حالا اینجا اومدیم بسیلیکای ملی قلب مقدس کوکلبرگ. خواستم خیلی کامل اسمشو بهتون بگم. این کلیسا واقعا بزرگه ها، خیلی عظیمه. میگن بزرگترین کلیسای کل بلژیکه. واقعا هم بزرگه ها، ابهت فقط ببین. این هم اسمش هست کلیسای سنت مایکل و سنت گودولا. حالا اینکه اسم 2 تا سنت روشه رو نمیدونم دلیلش چیه. موندم یعنی چی سنت گودولا؟ من اومدم سریع تحقیق کردم که بتونم یه کوچولو اطلاعات بدم راجع به این قضیه. اولا که سنت مایکل که گفتم همون میکائیل خودمونه که تو فارسی میگیم و حالا یه سریا میگن میخائیل، توی زبون هلندی مثلا میگن میخائیل، تلفظ دقیقش نمیدونم، ولی همون آرچ انجله، مثلا فرشته خیلی بالا مقامه که با شیطان جنگیده و شکستش داده. هم تو داستانای یهودی داریم این شخصیت ها، هم مسیحی. و از اون طرف گودولا تو قرن هفتم یه شخصیت محلی اینجا بوده که اهدای زیادی کرده به دین و مسیحیت و اینا، به خاطر همین اومدن اسم سنت گودولا رو با همون میخائیل یا میکائیل تلفیق کردن که هم یه شخصیت آسمانی رو گذاشته باشن روش، هم یه شخصیت مهم زمینی، و با هم دیگه اسم این کلیسا رو تشکیل دادن. خیلی قدیمیه، حالا بازسازیاشو نمیدونم، ولی از قرن نهم شروع کردن به ساختن و شکل نهاییش قرن 16 تشکیل شده و حالا احتمالاً بعد بازسازی‌ها و ترمیم‌های متعدد الان ما داریم اینجا می‌بینیمش.
این هم یه نمای دیگه از کلیسای نوتردام شهر بروکسل که قبلا یه زاویه دیگه شو دیدیم. الان از این برش داریم برمیگردیم مرکز شهر گراند پلیس که دیگه وایب شبش و غروبش رو ببینیم. شهرش خیلی وایب باحالی داره این ساعت، عالی شده. تازه بوهای خوبم میاد حسابی. هلو. جالبه 5 تا خیابونه و بعد هر خیابونی ساختمونا رو این شکلی به شکل گل درست کردن. نگاه کن اینجوری، این یه دونه، این 2 تا، این 3 تا، این 4 تا. Sous le soleil, les villes éclatent. Les jours d'été jamais ne s'arrêtent. La mer nous appelle en cadence. Avec nos amis, on fait la danse. Les vagues chantent une mélodie. Les pieds dans le sable, c'est la vie. On partage des sourires enchantés. Chaque instant ensemble, on veut garder bonne vibration tout autour. On profite de chaque jour, sans souci ni détour. C'est l'amour dans le parcours. Les étoiles brillent dans nos yeux. On s'évade. کیانم کلا داره همینجوری انرژی مازادشو در طول مسیر تخلیه میکنه. من دارم بهش چالش میدم، میگم اگه همه این چسبا رو بگیره همه رو بکنه بهش 5 یورو میدم. Les enfants jouent des laves plein la tête. Le vent caresse des promesses secrètes. Au crépuscule. من یه آبجوی بلژیکی 12% گرفتم که توی همین خیابونای جذاب و با این مناظر زیبای بروکسل به سلامتی شما بزنم. و من هم یک عدد شکلات گرفتم که به سلامتی شما بزنم. آره دیگه، من همیشه عاشق شکلات، حسین عاشق آبجو. داریم میریم سمت همون گراند پلیس. نگاه از همینجا نوکش معلومه. چه باحال این هتل موزارت، هم خیلی کلاسیک داره. چقدر کلاسیکه اینجا.
اینجا هم که بازی‌های المپیک داره پخش میشه و مردم توی اکران عمومی توی یه همچین بار با صفایی دارن اینو تماشا میکنن. اینجا کلی چیزای یونانی پشت سر همه. بگاه این آتنشه، اونور میکونوسشه، اینور رستوران زعفرون هم داریم. خوشبختی. اسم شما؟ سعید است. آقا سعید، خیلی خوشبختم. اسم این کوچه فرعیه که وایبش انقدر خوب بودم گفتم بهتون بگیم که اگه اومدین اینجا بتونین راحت‌تر پیداش کنید. اسمش هست مارکت پنیر، مارشه او فرماژ کاسمارک. بالاخره برگشتیم به این گرند پلیس و میبینین که چقدر زنده تر و باحالتر شده موقع غروب. و اون دوستمون وهاب هم که توی ولاگ پاریس احتمالاً دیده باشینش خیلی پیشنهاد کرد که شب اینجا باشیم و غروب و پشت این قصر زیبا ببینیم. گالری خوشگله، داخلش پر مغازه است. یه ساختمان فوق‌العاده زیبا و قدیمی داره. می‌بینی بالاش همه مجسمه‌های زیباست. گودایوا که یکی از شکلات‌های خیلی معروفه مال بلژیکه، خیلی هم خوشمزه.
اینم همین دوست عزیزمون که همه جا حضور پررنگی داره. داخل این شاپینگ مال ببینید چقدر خوشگله، پر مجسمه است. انگار پا شدیم اومدیم موزه لوفو. اومدیم شام. اینجا یه دونه آبجوی خفن از لکورنه گرفتیم که توی حالت شاخ کیه به نظر؟ شاخ خر شاخ گاومیش. شاخ گاومیش بهش آبجو دادم و دیگه اومدیم یه غذای چی میگم حالت پیتاتور، غذای یونانی با دوستای عزیز خوشگلمون اومدیم میکنوس نشستیم، جزایر یونان. شما حسابی خسته شدی امروز؟ آره نه هنوز خسته دستتون در نکنه، حسابی سنگ تمام گذاشتین. عالی بود که دیدمتون. تمام خیلی خوش گذشت. واقعا دمتون گرم. یعنی من هرچی بگم کم گفتم. سمیه جون امروز برای ما سنگ تموم گذاشت. واقعا حال کردیم. واقعا بهمون خوش گذشت. و واقعا اصلا همچین مرامی کم نظیره دیگه. خیلی از دیدنیا رو لطف کردن نشونمون دادن و کلی هم لطف کردن مهمونمون کردن همه جا. اینم از آخر شب و بعد دیگه میریم هتل. بعد 11:30 شب رسیدیم هتلمون و دیگه داریم چکین میکنیم بریم بالا. اینجا برای یه شبی که گرفتیم شد $90. تازه چند ساعت پیش هم رزروش کردیم چون که تازه تصمیم گرفتیم که توی بروکسل بمونیم امشب و شک داشتیم بین لوکزامبورگ و بروکسل و آخر گفتیم که فهمیدیم که اینجا جو خیلی باحالی داره برای شب و اینجا اسمش هم هست ملینگر هتلز. آره. ولی ریویوهاش خیلی خوب بود، به نظر میاد که خیلی تر و تمیزه. حالا بریم ببینیم اتاقش چجوریه. آره خیلی مرتبه. $329 دورترین اتاق ممکن بود. اینم از اتاق ما. اون برش چیه؟ یادمون نمیاد 4 نفر گرفته باشیم و 4 چرا اوریب داره؟ 2 تا بچه میتونیم جا کنیم اینجا. احتمالا اتاق فقط 2 نفره نداشتن 4 نفره دادن. آره ما هم الان که با هم قهر کنیم میتونیم که بریم اون برای پس بیا قهر کنیم که حیف نشه. حالا بریم دستشویشو ببینیم چجوریه. خیلی مرتب و تمیز. خب خیلی خوبه. من که راضی. بخوابیم و فردا بزنیم بریم. مچ شده با لباس تا. آره. الان توی ایستگاه قطار شهر بروکسل بلژیک هستیم و داریم میریم کجا؟ لوکزامبورگ. اینم قطارمونه، سوارش میشیم. یه حدود 3 ساعت راه داریم تا برسیم به لوکزامبورگ، مقصد بعدی بود.